درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان نزدیک بیننده این برنامه هستین. امروز یک شنبه 5 بهمن ماه برابر با 25 ژانویه 2026 میلادی هست و این هم 135مین گزارش آپوزیتی که من تقدیم حضورتون میکنم. یک روز تاریخی دیگه طبق معمول و تظاهرات گسترده‌ای داشتن ایرانیان امروز در سراسر شهرهای بزرگ مهم دنیا، شهرهای بزرگ در اروپا و آمریکا. البته در آمریکا به خاطر واشنگتن میدونم به خاطر برف وحشتناکی که امروز اومده، نمیدونم حالا تظاهرات واشنگتن در جریان نیستم که کجای کار هست، ممکنه کنسل شده باشه چون برف خیلی سنگین اومده امروز، برف سنگینی اومده در بی سابقه، در مثلا چند ماه گذشته بی سابقه بود. بگذاریم. ولی در بروکسل یک تظاهرات چند ده هزار نفری ایرانیان بود، خیره کننده بود به تعداد جمعیت. و همینطور فکر کنم دیروز هم در ونکوور یک تظاهرات خیلی عظیمی برگزار شد در حمایت از مردم ایران. میتونم بگم بهتون که این کشتاری که علی خامنه‌ای در ایران انجام داد، رهبر فرسودگان، بیشتر مردم رو انگیزه داد بهشون، بیشتر به مردم دلیل داد برای اینکه بیان به خیابان، بیان به صحنه و در کنار دیگر هموطنانشون بایستن برای آزادی ایران. واقعا این بزرگترین نبرد تاریخ ایران هست برای بازپسگیری ایران و بسیار بسیار مهم هست و یک نقطه تاریخی است برای ما. و بعد از اینکه کشورمون پس گرفتیم خواهید دید که چه اتفاقاتی در سراسر دنیا میفته. همونطوری که بعد از اون خراروش 57، اون کودتای 57 که واقعا الان متوجه میشیم که چی انقلاب نیست، چی انقلاب دستسازه. الان داریم فرقشو میبینیم با هم دیگه که چه جوری است. بعد از اون باز دنیا دستخوش تغییرات بزرگی شد. همینجا فقط اینو بگم که شما مقایسه بکنید تعداد کسانی که در خیابان‌ها حضور داشتن در روزهای پشت سر هم و گستردگی تظاهراتی که در 57 شد که محدود به چند تا خیابون در همون اطراف، در یه جای خاصی بود فقط. ولی این تظاهراتی که ما در این مثلا مخصوصا روز 18 و 19 دی ماه داشتیم بی سابقه بود در تاریخ ایران. همه به اذعان همه، تمام خود 57 ها و تمام انقلابیون به اصطلاح 57 هم اقرار کردن که اصلا قابل مقایسه نبود. و بعد از اون ور کشتاری که حکومت انجام داد در تمام اون تظاهرات، 1000 نفر آدم هم که تمام کل مثلا بهمن 57 در شهرهای مختلف فکر نمی کنم حتی به 1000 نفر آدم کشته شدن. ولی الان دیدیم که در 2 روز به گفته 30,000 و به آمارهای دیگه تا 60,000 نفر آدم کشته شدن، اکثرا جوان. و این نشون میده که تفاوت. و بعد بازخورد جهانیشو ببینین که چه جوری است، ایرانیان چه جوری در جای مختلف دنیا به صحنه اومدن و در 57 چگونه بود. میخوام بگم فرق انقلاب دستساز و انقلاب واقعی. این هم مطلبی بود که دیشب داشتم با کوروش گرامی صحبت میکردم، ایشون گفت و خواستم اینو بهتون انتقال بدم. دقیقاً نکته درستی روش دست گذاشته طبق معمول. و بریم به سراغ برنامه امروز. چند تا نکته هست می‌خواستم خدمتتون عرض بکنم. یکی این که یکی از دوستان پیامی بر من فرستاد از اروپا، از آلمان، که قرار سازمان مجاهدین خلق در 5 فوریه 2020 همین هفته آینده یک تظاهراتی در برلین برگزار کنه. حالا جالبه که 5 فوریه روز پنجشنبه است و چون میدونن که روز شنبه و اینا مردم مثلا پادشاهی خواهان هستن، مثلا روز تظاهراتشون بردن 5 فوریه و خیلی ناراحت بود که اینا 2 مرتبه رفتن دم کمپ های پناهندگی و دارن به مردم وعده وعید میدن و میخوان سیاه لشکر درست کنن برای تظاهراتشون و آدم بیارن و اینو بیایم به مردم اطلاع رسانی کنیم که گول اینها رو نخورن. من باورم هم موقع این بود که مردم الان خیلی آگاهتر شدن و اتفاقا در تایید این نکته که مردم آگاهتر شدن این ویدیو رو براتون میذارم. همین امروز من توی اکس دیدم این ویدیو رو و الان براتون نمایش میدم که ببینید برخورد یکی از هموطنانمون با همین اعضای مجاهدین خلق یا مزاحمین خلق
که رفته بودن نیرو جمع بکنن یا سیاهی لشکر جمع بکنن، با وعده وعید میبرن توی مثلا فکر کنید توی کمپ پناهندگی طرف اسیره، میان میگن که آقا ما با اتوبوس میبریم برلین، هتل، غذا بهت میدیم، یه شهری هم میگردیدی، بعدم برمیگردیم میاریم اینجا. خیلی از تظاهر کنندگان تو برای مراسمی که تو پاریس داشتن یا هر سال برگزار میکنن، خیلی از شهرهای مختلف با اتوبوس آدم میارن. شما رو یاد کی میندازین با اتوبوس جابجا کردن آدما برای تظاهرات؟ من فقط یاد جمهوری اسلامی میندازه. جمهوری اسلامی هستش که با اتوبوس از مثلا وقتی در تهران تظاهرات دارن، با اتوبوس میرن از شهرستان‌های اطراف، از شهرهای کوچکتر اطراف، مخصوصا از بین مردم ناآگاه آدما رو جمع میکنن، اتوبوس‌ها رو پر میکنن میارن که اونجا تو جلوی دوربین‌های تلویزیونی نشون میدن که اینقدر جمعیت دارن و بعدم میگن اینا طرفداران ما. دقیقاً همین کاریه که مجاهدین خلق هم انجام میده، یعنی اینا همه نشون میده که اینا چقدر شبیه همدیگه هستن. بشنویم این صحبت‌های هموطنمون رو. نه تو هیچ تایم دیگه، چون شماها باعث نابودی کشور ما هستید. چرا که حزب مجاهد باعث نابودی ایران بوده؟ نه من هیچ صحبتی با شما ندارم. شما باعث مرگ خیلیا بودید. از این هایم برید بیرون. شما باعث شدید من اینجا باشم. شما باعث شدید من از خاک خودم بیرون باشم. نه شما، حزب شما هم باعثش بوده. از این هایم برید بیرون. تون برید، نمونید اینجا. بله دیگه الان وقتش رسیده کسانی که به هر دلیلی هنوز کنار این سازمان منفور وایسادن و هنوز دارن از این سازمان حمایت میکنن، بیدارشن، چشاشونو باز کنن، به خواست مردم ایران احترام بزنن، ببینن که مردم چی میخوان، چی رو دارن صدا میکنن و به کدوم طرف دارن میرن. به کارنامه این سازمان هم نگاه بکنن، ببینن که این سازمان واقعا چه خدمتی به ایران کرده، چه کاری برای ایرانیان انجام داده. بیدارشن واقعا. یعنی مثل اون بسیجیان دو عالم که من هر از گاهی من نصیحتشون میکردم که بابا بیدارشین، فاصله بگیرین از این حکومت. کسانی هم که به هر دلیلی کنار مجاهدین خلق هنوز ایستادن، لازمه که الان دیگه چشمونو باز کنن و با حقیقت آشنا بشن. این نمونه‌ای بود از خواست مردم. یه آدم معمولی بود، کسی نیستش که بگین رژیم اجیرش کرده. خودش از دست جمهوری اسلامی در رفته توی این کمپ، رفتن سراغش که ببرنش تظاهرات و اینم اینجوری جوابشو داده. این خواست مردم ایران است. امیدوارم که این آدمام آگاه بشن، بیدارشن، چشمونو باز کنن و بیان کنار مردم بیستن، همراه مردم ایران باشن. اما راجب اخبار، خب دیدیم هممون که چه اخباری از ایران اومد بیرون، تصاویر وحشتناکی که اومد بیرون، ویدیوهای تاثیرگذار که نشون میداد که چه واقعا جنایتی جمهوری اسلامی مرتکب شده. اون ویدیوی 12 دقیقه‌ای سپهر بابا کجایی رو هممون با درد و غم و غصه با گریه نشستیم نگاه کردیم، خودم و بسیاری از دوستانم. از همینجا میخوام به پدر سپهر بگم که ما با تو همدردیم، ما هم با تو اشک ریختیم وقتی دنبال پیکر بیجان پسرت میگشتیم و این درد تو سینه همه ایرانیان نشست و دلیل اینکه الان تظاهرات ایرانیان خارج از کشور به این بزرگی داره برگزار میشه یکیش همینه. و اینو بهتون بگم که مردم داخل هم همینطور هستن. چه دونالد ترامپ حمله بکنه به آخوندا، چه حمله نکنه، مردم این حکومت رو از قدرت میکشن پایین، پوزه آخوندا رو به خاک خواهند مالید. تمام این بسیجیان مجازات خواهند شد به دست مردم. شک نداشته باشین توی این موضوع. مردم انگیزه بیشتری پیدا کردن. حتی میتونم بهتون بگم که تازه فهمیدن با چه جانوری طرفن، تازه فهمیدن که با چه اهریمنی طرف هستن و هر چه زودتر بعد برای آینده خودشون و فرزندانشون بعد از شر این حکومت خلاص بشن و خلاص میشیم. ما کشورمون رو پس خواهیم گرفت.
خواستم فقط خدمت هموطنانی که همراه هستن و میخوان کاری برای کشورشون انجام بدن بگم که ببینید ما الان واقعا تو نبرد، توی جنگ تمام عیار هستیم با جمهوری اسلامی و در ضمن این کشتار یه پیام دیگه ای که داشت این بود که تمام کسانی که دارن از جمهوری اسلامی دفاع میکنن به هر دلیلی، به هر بهونه‌ای جمهوری اسلامی رو توجیه میکنن، همه حامیان خجالتی جمهوری اسلامی، همه اونایی که میگن من سیاسی نیستم، تا مثلا بحثی میشه زود جلوگیری میکنن از اینکه بحث برسه به انتقاد کردن از جمهوری اسلامی. من نمونه‌هاش زیاد دیدم اینجا تو آمریکا. طرفداران خجالتی جمهوری اسلامی اینا نه تنها شریک دزدی‌های جمهوری اسلامی هستن، بلکه شریک این جنایت‌های جمهوری اسلامی هم هستن. این جنایت بزرگی که جمهوری اسلامی ظرف 2-3 روز نزدیک 60,000 تن از هموطنان ما رو کشته، به قتل رسونده، این جنایت بزرگ، یعنی در حد همون هولوکاست هست، در حد جنایت هایی که هستش که هیتلر انجام داده. توی 2 روز 60,000 نفر کشتن شوخی نیست، در تاریخ بی سابقه است همچین کاری. و این رو میخوام بهتون بگم که کسانی که الان کنار جمهوری اسلامی ایستادن به هر دلیلی، تمام سفرای جمهوری اسلامی در کشورهای دیگه، تمام کاردارها، تمام کارمندان سفارت‌های جمهوری اسلامی، تمام کسانی که دارن با جمهوری اسلامی همکاری میکنن به هر نوعی، بترسین از آینده‌تون. شما مثل همون جور که نازی ها در دادگاه نورنبرگ محاکمه شدن، شما محاکمه میشه، مگر اینکه الان فاصله بگیرین از این حکومت. همین الان وقتشه و مردم ایران از شما نمیگذرن. فاصله بگیرین از جمهوری اسلامی و ما هم تکلیفمون معلومه با شماهایی که میرین تو این رسانه ها میشین و از جمهوری اسلامی دفاع میکنین. شما قاتل فرزندان ایران هستین و مردم ایران از شما نخواهند گذشت. این یه موضوع دیگه هم راجبه یا همه اون کسانی که مثلا با جواد ظریف عکس یادگاری مینداختن، واقعا بعد بیان اظهار پشیمانی بکنن در همون رسانه‌هایی که میارنشون به عنوان مهمان و اینا صحبت میکنن، بعد بیان بگن ما اشتباه کردیم، ما اشتباه بزرگی کردیم و اسراری که میدونن از جمهوری اسلامی رو برملا کنن. الان وقتشه، برای اینکه بعداً اونها هم سر از دادگاه نورنبرگ در میارن. همون کسانی که عکسای یادگاری با جواد ظریف و این برابر با اعضای دیگه جمهوری اسلامی انداختن، حواسشون باشه. خونشورهای جمهوری اسلامی حواسشون باشه. یه گروه دیگه هم که الان به نوعی در مقابل مردم ایران وایستادن، تجزیه طلبان هستن. تجزیه طلبی یکی از تکنیک های جمهوری اسلامی بود برای ترسوندن مردم ایران، برای اینکه مردم ایران رو از براندازی جمهوری اسلامی بترسونه. بگه اگه ما بریم ایران تجزیه میشه، پس بذاریم ما به جمهوری اسلامی راضی شیم. بنابراین تجزیه طلب ها دونسته یا ندونستن دارن با جمهوری اسلامی کار میکنن. بعضیشون که میدونن مستقیم دارن کار میکنن با جمهوری اسلامی، اونایشون هم که تو افکار قوم گرایانه‌شون هستن بدونن که دارن به نفع جمهوری اسلامی کار میکنن، کنار جمهوری اسلامی هستن. الان دیگه صف‌بندی ها مشخص شده، یا کنار جمهوری اسلامی هستی یا مقابل جمهوری اسلامی هستی. اگر مقابل جمهوری اسلامی هستیم بیایم به خواست مردم احترام بذاریم. ما شنیدیم در جای ایران، تمام شهرهای مختلف ایران، از شرق تا غرب، از جنوب تا شمال، مردم ایران اومدن توی خیابون، شعار جاوید شاه گفتن، شعار پهلوی برمیگرده رو گفتن. این خواست مردم ایران. اگر دلسوز مردم ایران هستین به این خواسته احترام بذارین. اگر دلتون برای اون جوانایی که تو خیابون تیر خوردن میسوزه به این خواسته احترام بذارین. و هیچ کس خواستار جدایی و حکومت قومی و قبیله‌ای نشد در هیچ جای ایران، در هیچ شهری از ایران. بنابراین این حرفا رو بذارین کنار. این هم داستان تجزیه طلبان. یه گروه دیگه هم که الان این وسط در ضمن شعار جان فدای ایران هم که حتی تو جنبش مهسا امینی هم شنیدیم، از زاهدان شنیدیم، از کردستان شنیدیم، از آذربایجان شنیدیم، شعار جان فدای ایران، از اینجا تا اونجا جان فدای ایران، بارها در تمام شهرها. بنابراین نسخه تجزیه طلبی پیچیده شده رفته، یعنی کسی بهش احترام هیچ جایی در داخل ایران نداره. دنبال به این بهونه سعی نکنین که مردم ایران رو بترسونین. حالا اگه رسانه‌ای دارین، برنامه‌ای دارین، مهمونی دعوت بکنین که بیاین ازش سوال کنین که
دیدم آقای فرداد فرهزاد آقای عبدالله مهتدی رو آوردی، داره ازش میپرسه، میگه که از شما دعوت کردم برای یک مثلا رهبری فراگیر همایی. خب این کاری جورجتاون کردن دیگه. اونم میگه نه نکردم، ولی بهتره برای اینکه جنگ داخلی نشه این کارو بکنن. مثلا شما کی هستی آقای مهتدی که بخوای جنگ داخلی تو ایران را بندازی؟ چند تا طرفدار داری؟ چند نفر همراه شما هستن؟ چی کار کردیم برای ایران؟ کارنامه‌تون چیه؟ و امثال ایشون. یعنی واقعا دیگه وقتشه که خجالت بکشین از این رفتارتون. بیاین به آغوش ایران، بیاین به آغوش وطن. شما ایرانی هستین، بیاین کنار ایرانیان بیستین، کشورمون رو پس بگیریم از دست جمهوری اسلامی. و گروه دیگه کسانی هستن که حتی تا همین پارسال مثلا در مثلا تشکیلات شاهزاده رضا پهلوی بودن، حالا به هر دلیلی، من نمیدونم به چه دلیلی، رانده شدن از اون تشکیلات، حالا به حق یا ناحق، و الان شدن وایسادن در مقابل این جریان، در مقابل این جریانی که مردم اسم ایشون رو صدا زدن. یادتون باشه این خواست مردم بوده. حالا وایسادن در مقابل این. من احساس میکنم یه جوری سهمخواهی هست. شمایی که دنبال سهمخواهی هستی، اولا تو این موقعیت واقعا باید از خودت خجالت بکشی که تو این وضعیت کشتار مردم دنبال سهمخواهی هستی. دوم، شما به اون جایی که شایستش هستی میرسی، نگران نباش. بعد از جمهوری اسلامی این مردمی که تونستن جمهوری اسلامی رو بکشن پایین، مطمئن باش هر کس دیگه، هر حکومت دیگه کوچکترین نشانه یا سیگنالی از دیکتاتوری یا زورگویی بده، مردم میکشنش پایین. تعارف ندارن این مردم با کسی. و اگه شما شایستگی داری، مطمئن باش به اون نقطه‌ای که شایستش هستی خواهی رسید. شک نکن توش. بنابراین الان فقط کنار مردم وایس، الان کمک کن که مردم با خواستشون که بازپسگیری ایرانه برسن. و راه به نظر من در اتفاقات دیگه‌ای که داره میفته اتفاقات مثبت و خوبی هست. برگردیم به کارهایی که عملی میشه انجام داد. خب الان هموطنانمون در خارج دارن تظاهرات میکنن، در تظاهرات حضور دارن. خیلی خیلی مؤثر است، بسیار مهم است این تظاهرات هایی که داره جای مختلف بودن به این تعداد گستره، به این باشکوهی داره برگزار میشه. سپاسگزارم از تک تک شمایی که وقت میذارین در این روزهای سرد زمستان، مخصوصا در اروپا و آمریکا، میایین به میدان و صدای هموطنانتون شدین. سعی میکنین صدای هموطنانتون رو برسونین به دنیا. اما فقط تظاهرات نیست، کارهای دیگه هم میشه کرد. من حالا چند تا پیشنهاد قبلا گفتم، چند تا چیزو میخوام بهتون بگم که اولا که لازم نیست حتما آخر هفته تظاهرات کنید. میتونید در تمام روزهای هفته جلوی مراکز تصمیم گیری کشورهایی که درش زندگی میکنیم حضور داشته باشین با یه پلاکارد. نیازی به پرمیت و اینجور چیزا هم نداره. شما خودتون یه پلاکارد دستشون بگیرین، جلوی وایت هایس وایسین، جلوی کنگره آمریکا وایسین، یا جلوی مرکز تصمیم گیری شهرتون وایسین، هیچ کس مزاحم شما نمیشه. میتونین برین این کار انجام بدین. پلاکارد خیلی مهم است. شعارها به انگلیسی باشه. دیدم که الان تو این تظاهرات بروکسل بسیار از شعارهای انگلیسی بود. خیلی خوب است. گام رو به جلو هست. باید مردم دنیا بدونن که مردم ایران ما چی میخواییم. آگاه بشن که این آخوندها چه جنایتی انجام دادن. ما یکی دیگه کارهایی که میتونیم انجام بدیم، نصب بنر و پلاکارد توی جاهایی هستش که زیاد دیده میشه، مثل این پل هایی که از روی اتوبان های بزرگ رد میشه. مثلا من دوستی دارم اینجا در واشنگتن که حاضره، به من گفتش که اگه کسی این بنرها رو آماده کنه من حاضرم برام آویزون کنم. خب کسانی هستن میتونن، توان مالیشو دارن، میتونن این بنر رو تهیه بکنن، ولی نمیتونن برن خودشون آویزون بکنن. هستن. ما باید این همکاری ها رو گسترش بدیم، پیدا میشن. من اینجا میتونم بهتون کمک بکنم که همدیگه رو پیدا بکنیم، مخصوصا در شهر واشنگتن دی سی. در شهرهای دیگه هم خودتون میتونید این کمیته ها رو درست بکنید. خودتون میتونید مستقلاً گارد جاویدانتون رو بسازین و با همدیگه این همکاری ها رو شروع کنین. هر کسی یه کاری میتونه انجام بده. با همدیگه پول جمع بکنین، بنرها رو تهیه بکنین. ما باید به دنیا بگیم و همه دنیا فقط راجع به ایران حرف بزنن. یعنی الان بهترین موقع است برای اینکه این کار انجام بدیم. میتونیم این کار انجام بدیم.
یکی دیگه از کارها کمپین‌های هماهنگ در شبکه‌های اجتماعی به خصوص ایکس و اینستاگرام هست. تمام سلبریتی‌ها رو باید تگ کنیم، تمام سلبریتی‌هایی که فالوورهای زیاد دارن رو باید مجبور بکنیم که راجع به ایران حرف بزنن، بیان اطلاع رسانی بکنن، به دنبال کنندگان خودشون اطلاع رسانی بکنن. مسئله مهمی است، کم چیزی اتفاق نیفتاده. 60,000 نفر رو ظرف 2 روز کشتن. یک جنایت بزرگ انجام شده در دنیا، بی سابقه است. دولت چین، هیچ کدوم از دیکتاتوری‌های دیگه همچین کاری نکرده بودن. ما باید صدای هموطنانمون رو برسونیم به همه جای دنیا، نذاریم خونه اونها پایمال بشه که پایمال نمیشه، ولی کمک هست برای اینکه جوانان کمتری در ایران کشته بشن، برای اینکه ما زودتر به هدفمون برسیم. بعد وادار کنیم کشورهای اروپایی، آمریکا، کانادا، استرالیا رو که قطع رابطه کامل کنن با جمهوری اسلامی، سفیران جمهوری اسلامی رو دستگیر کنن. حتی بعد اینو به صورت یک خواسته عمومی بیان کنیم و مردم که اون کشور رو بیاریم اینو به صورت یک خواسته عمومی در اون کشور مطرح کنیم. این کار رو میتونیم انجام بدیم. کمپین‌های هماهنگ در شبکه‌های اجتماعی بسیار بسیار اثرگذار و مهم هست. حتما این کار رو انجام بدین. و دیگه شعارها هم که گفتم به زبان انگلیسی و زبان کشوری که درش زندگی می‌کنن. زبان انگلیسی یک زبان بین‌المللی است. در همه جای دنیا میتونن بخونن، بفهمن مردم، مخصوصا به صورت شعار که باشه، شعارهای کوتاه. برای همین خیلی مهم هستش که هر کشوری که هستین اون پلاکاردی که دستتون میگیرین یه نسخه به زبان انگلیسی باشه، یه نسخه به زبان اون کشوری که درش هستین، تا بتونیم این صدا رو بیشتر به جای مختلف دنیا برسونیم. من در پایان این برنامه یه ویدیویی هستش که به دستم رسیده توسط یکی از شما دوستان عزیز برای من فرستادن و به زبان انگلیسی هست. آواز هم قشنگ خونده شده، هم شعر قشنگ است. به نظر من هر بیتش، هر مصرعش میتونه تبدیل بشه به یک شعار، میتونه بره روی پلاکارد بشینه. البته این زمانی ساخته شده که هنوز صحبت از 12,000 کشته بود. الان خب ما میدونیم که خیلی رقم بالاتر از این حرفا بوده، ولی خب این ویدیو زمانی ساخته شده که آمار 12,000 نفر اومده بود بیرون. ویدیو رو با هم میبینیم و تا دیداری بعد، بدرود. Hey, people of the world, open your eyes. Look beyond the headlines, hear the silent cries. A nation held hostage, trapped in fear and pain. Iran is bleeding again and again. There's a genocide unfolding in plain sight. 12,000 gone in just 2 nights. Names without graves, voices erased. Who knows how many more time will take? How long will we watch? How long will we turn away? History is asking, what did you do that day? The world must help today. Don't let our run fade away. Save the people, save the lives. Hear our cry, hear our cry. The world must stand today. Silence a crime we pay. Save the people, save the lives. Hear our cry, hear our cry. Children stolen by bullets and hate. Innocence crushed by a murderous state. A regime built on blood and lies, killing its future before it can rise. No religion justifies this pain, no flag excuses, children slain. Justice is calling loud and clear. If we are human, we must hear.
Hey, people of the world, don't look away. What you ignore will judge you someday. Iran is calling. Will you stay silent?